سلام، من توی شهر تو فیلیپین زندگی میکنم. این ماجرا چند مدت پیش اتفاق افتاد، اما هیچ وقت نمیتونم فراموشش کنم. اون شب واسه یه برنامه هاییم بیرون بودم و دیر موقعم بود. خلاصه چاره ای نداشتم جز اینکه سوار جیپنی بشم. جیپنی یه وسیله حمل و نقل تو فیلیپین هستش. خیابونا کاملا خلوت بود. دیدم یه جیپنی داره میاد. دست تکون دادم و تا پامو داخلش گذاشتم نگاهم به زن کنار راننده افتاد. زن انگار خوابیده بود. چون سرش رو شونه راننده بود گفتم حتما دوست دختر یا زنشه دیگه. نزدیکای در نشستم. روبروی صندلیم یه پیرمرد بود. یعنی اون موقع فقط ما 4 نفر تو جیپنی بودیم. داخل جیپنی کاملا ساکت بود. هیچ کس حرفی نمیزد. منم هیچ توجهی به بقیه نمی کردم و همینم بزرگترین اشتباهم بود. وقتی جیپنی چند متری رفت ناگهان پیرمرد روبروم از راننده خواست ماشین رو نگه داره و دست منو گرفت و کشون بیرون. اولش نفهمیدم چی شده. بعد به خودم اومدم و به خاطر رفتار عجیبش داد زدم و گفتم ولم کن. پیرمرد اولی جوابی نداد و بعد گفت بهم اعتماد کن. هنوز گیج بودم ولی سری دنبالش رفتم چون اون لحظه خب نمیدونستم باید چی کار کنم. سرم پر از افکار وحشتناک شد. اگه بخواد کیفمو بدزده چی؟ یا بخواد منو بکشه باید چی کار کنم؟ وقتی از جیپنی پیاده شدیم بالاخره پیرمرد با صدای آروم به هم گفت دختری که کنار راننده نشسته بود یه جسد مرده بود. باور نمی کردم. دوباره گفت با چشمای خودم دیدم. لبها و ناخوناش سیاه شده بودن. تو کمرش هم یه یخورد کن فرو رفته بود و پر از خون بود. شوکه شده بودم. اگه دنبال اون پیرمرد نمی رفتم و تو جیپنی می موندم چی می شد؟ پیرمرد چند قدم دور شد و دوباره گفت دفعه بعد بیشتر مراقب باش. بعد از اون شب هر وقت سوار جیپنی میشم همیشه حواسم رو جمع میکنم.